صورت و تأسیس چنین اکادمی به نظر شما تا کجا ضرور بود؟ یعنی با چی فرق دارد این فعالیت اکادمی شما از اونها؟ و غیر از اون که اینستیتوی صنعت داریم، باز در بالای این آدم‌های شخصانی بودن که چسبی اوراق می‌گرفتن، اوراق شخصی می‌گرفتن، مثلا پیانین یا همین آوازخوانی یا با تئاتر رفتن معلم را التماس می‌کردن. یعنی قانع نمی‌کرد درس ها ممکن اکنون پروسسش دشوار بود تا داخل شدن تا 5 سال خوانده رفتن. در اون همش آسان است. شما کی که خواهید میتونید آماده داخل شوید. یعنی که وقت نیست که مثلا از ماه مارس تا ایون پاسپورت هست. آزاد است یعنی. آزاد است میوید یک پاسپورت در کار تمام. در اولین درجه این ریچ می ایستاد. یعنی نطق بیان شد. نطق می ایستاد. نطقشون رو تیار میکنند، ارتیستیزمشون رو تیار میکنند و باز لگپید داریم که لگپید آن رو قبول کردن استودنت رو با اونها با کار میکنند. خلاص 7 نفر معلمای خوب داریم که در تأسیس اکادمی یگان مشکلی نداشته سلیمان؟ مثلا متخصصا وقتی نظر اینا و نظر مقامات هم میگرفته مثلا چی میگفتن؟ مسئله پداگوگان با مشکلی نداشتم. وقتی که من با استاد قربان صابر تلفن کردم یافتم صحبت کردیم، استاد بسیار خرسند شدن، دستگیری کردن که البته حتما ضرور است شدن چنین اکادمی. همه پداگوگای ما فقط خرسند شدن. افسوس که خیر یگان شخص یاردم میکرد، سرپرست شد یاردم میکرد، با ما نقصر با خوبتر میشدیم، با خوبتر تیار میکردیم. از حضور مثلا با کدوم مبلغ جمع کرده ایدین هنرپیشه را و عموما تأسیس دادیدین؟ آغاز کارتون با از حساب کی شروع کردین؟ تو همش از حساب خودم شد. وقتی که اومدم چیزی که جمع کرده بودیم صرف کردیم. همه رو برای همین کار صرف کردیم. این یک نوآوری است و باری اول است که اکادمی در شهر دوشنبه و من در جمهوری تاجیکستان و دادرکم سلیمان این عهده رو به عهده خود گرفت، این تمام این کارها رو و فکر میکنم و ما بسیار مهم بود این اکادمی. این جایی می شود که تمام اکتور و تمام تالنت ها یک جا سرجم می شویم و از اینجا انشاءالله بهترین تالنت ها می برند. خیلی که شما می بینید حتی کمدی کلاب و دیگر برنامه ها هم از همین خیلی جای یک خوبترک شروع شده بود و امروز به کدام درجه رسیدند و به تمام مقصدهایشان رسیدند و بسیار مثلا مبلغ هم دسترس کردند. برای همین انشاءالله ما هم در نقشه ما همین است که اینجا یک سنتری باشد که مثلا در هر یک رویه اگر به شما تالنت لازم باشد که شما اینجا پیدا کنید، چه اکتور باشد چه خواننده. برای همین کدام شخصایی که در چی میگن به گفته ژلانی دارن آرزویتون